همه چی رو دیدم که میگم، یه سریا بودن و دیدن که گیرم. تا اومدم جلو رفتن تو لاکشون و هفت خط بودن و منم از ذهنم پاکشون کردم. نبودش اضافه کاری، به زور قرص بود که یه نمه چشمم خوابید. میگذره زمان و تو کتم نمیره، جمع میبندم و بازم جواب با همینه. بگذریم مثلا از اینا بیایم بیرون، برسیم به کسی که ما رو بالا بردش بیرون. مثل یه نردبون با پایه های بیجون، این همه جون کندم و آخرشم بیچون. البته بگم و دلیلشو میدونم حتی بعد من یه رنگم کی اومد. کسی که فقط فکرش خالشه، به هر دری میزنه تو پرگار باشه. اینجا ته خطه مثل خون توی مغزه که شده لخته، خب مگ نزدیک سخته. اینم از بخته، پشتتم پر حرفه، تو دل شبی پرسه و میخوای زمان رد شه. اینجا ته خطه مثل خون توی مغزه که شده لخته، خب مگ نزدیک سخته. اینم از بخته، پشتتم پر حرفه، تو دل شبی پرسه و میخوای زمان رد شه. اینجا همه چی از دور قشنگه، هر کی که خوب رفت زرنگه. توی مسیر جای گل فشنگه، هر فصل ولی هر بار یه جنگه. اما جنگ با عقل که اونم رفته یه کارش و قضاوت اشتباه چاشنی راهش شد. اینجا منطقم تشوایی داره، هر کی که کج رفت حتما مایاره. شک نکن کسی واسه کیش بشا هیچ موقع چک نخورد و حبس نشد توی 4 تا دیوار و یه سقف. حالشو خودتو روزی 100 بار چال نکن، باید پاشی دیگه حق تو بگیری، هدف تو جایی ترست بچینی و مردی و باید پای حرفت بمیری. اینجا ته خطه مثل خون توی مغزه که شده لخته، خب مگ نزدیک سخته. اینم از بخته، پشتتم پر حرفه، تو دل شبی پرسه و میخوای زمان رد شه. اینجا ته خطه مثل خون توی مغزه که شده لخته، خب مگ نزدیک سخته. اینم از بخته، پشتتم پر حرفه، تو دل شبی پرسه و میخوای زمان رد شه.